بذار یه چیزی رو صاف و پوسکنده بگم. تو این بحران تورم 60% و دلار 130 تومانی، جنگ و تحریم و موضوعات مختلف فرهنگی اجتماعی، همه دارن یه جورایی تظاهر میکنن که اوضاعشون تحت کنترله، اما میدونیم که نیست. هممون در حالی که مدام گوشی تو دستمونه، خوشبختی ظاهری بقیه رو تو شبکه‌های اجتماعی اسکرول میکنیم، در حالی که زندگی خودمون بیشتر شبیه صحنه‌های حذف شده است. قسمت عجیب ماجرا اینه که همین تظاهر جمعی داره همه چیزو بدتر میکنه. واقعیت ناخوشایند اینه که بحران حالت پیشفرض ما شده. ما دیگه دچار بحران نمیشیم. داریم توی یه بحران زندگی میکنیم. مثل موزیک پس زمینه‌ای که بعد یه مدت دیگه صداش رو نمیشنوی. سیستم عصبیت همیشه درگیر، شونه‌هات همیشه منقبضه و به شکلی عادی شده. ما انگار با آشفتگی عادت کردیم، اما به چه قیمتی؟ اون حس وزوز مدام انگار باید یه کاری بکنی ولی نمیدونی چیه رو میشناسی. اون اضطراب نیست، اون سیستم بدنته که تو حالت هشدار دائمی گیر کرده. مثل این میمونه که ماشین رو روشن بذاری و بری شب بخوابی. آره، ماشین هنوز کار میکنه ولی مطمئنا یه چیزی داره آسیب میبینه. پارادوکس واقعی اینه، هرچی بیشتر سعی میکنیم آشفتگی رو کنترل کنی، درونمون بیشتر آشفته میشه. تو داری از هم نمیپاشی، تو داری یه واکنش کاملا طبیعی به یه وضعیت کاملا غیر عادی نشون میدی. فصل اول، انقلاب دایره. میخوام یه چیز قدرتمند رو نشونت بدم. یه دایره بکش، توش بنویس چیزایی که واقعا میتونم کنترل کنم. کارام، واکنشام، 5 دقیقه بعدم. بعد بیرونش بنویس اقتصاد، سیاست، جنگ، نظر دیگران، اینکه اون شخص جواب پیامم رو میده یا نه. این دایره قلعه توئه. ما 90% انرژیمون رو صرف چیزای خارج از این دایره میکنیم. نگرانشونیم، در موردشون مدام اسکرول میکنیم، بی هدف اخبار منفی میخونیم. این مثل این میمونه که بخوای ماشین رو از روی صندلی مسافر در حالی که چشم بندزدی هدایت کنی. مسئله اینه که جواب نمیده. یه روزو فکر کن، چقدر وقت گذاشتی استرس چیزایی رو بخوری که به معنی واقعی کلمه نمیتونی تغییرشون بدی. اخبار، وضعیت سیاسی اجتماعی جامعه، رابطه جدید اکست و چیزایی از این دست. حالا تصور کن اگه اون همه انرژی رو به دایره خودت، سلامتیت، مهارت‌هات و تصمیم بعدی هدایت کنی، چی میشه؟ پارادوکس اینه، هرچی بیشتر روی دایره کوچیک تمرکز کنی، اون دایره کوچیک بزرگتر میشه. برنامه صبحگاهی رو تحت کنترل در بیار، ناگهان کل روزت رو تحت تاثیر قرار میده. مهارت‌هات رو بهتر کن، ناگهان گزینه‌های شغلی بیشتری داری. کنترل قابل کنترل ها رو کنترل کن، بقیه رو رها کن. فصل دوم، فرار از درماندگی آموخته شده. تو زندگی یه وقتایی میرسه که تو دیگه درباره یه چیز مهم تلاش نمی‌کنی. شاید پیدا کردن پارتنر، شاید مسیر شغلی، شاید باور به اینکه اوضاع میتونه بهتر بشه. بارها ناامید شدی، پس دیگه اون دکمه رو فشار نمیدی. اینو بهش میگن درماندگی آموخته شده. و تقصیر تو نیست. وقتی هر کاری که می‌کنی به نظر مهم نمیاد، مغزت واقعا خودش رو دوباره سیمکشی میکنه که تلاش کردن رو متوقف کنه. مثل اینکه جی پی اس داخلت بگه مسیر در دسترس نیست، در حالی که تو میدونی مقصد وجود داره. اما خبر خوب این که میشه دوباره از نو یاد گرفتش. از مسخره ترین کارهای کوچیک شروع کن. تختتو مرتب کن، یه ایمیل بفرست، یه دور خونت پیاده روی کن. مغزت نیاز به مدرک داره که کارات مهمن و به کوچیک بودن اون مدرک اهمیتی نمیده. امروز قرار نیست کوفت کنیم، فقط قراره کفشامون رو بپوشیم. هر برد کوچیک یه سیگنال میفرسته به مغزت که من این کارو کردم، اون من بودم. اگه تعداد کافی از این سیگنالا رو جمع کنی، یه دفعه مغزت یادش میاد آها، آره، من میتونم روی چیزا تاثیر بذارم. مثل روشن کردن باتری مرده با هزاران شارژ کوچیک. تو درمانده نیستی، فقط فراموش کردی که کارهای کوچیک چقدر میتونن قدرتمند باشن. فصل سوم، بازگشت رواقیگری. مارکوس اورلیوس که امپراتور روم بوده، توی دوران طاعون حکومت می‌کرده. خاطرات روزانه‌اش پر از خرد باستانی برای حفظ عقلانیته. رواقیون یه چیز رو فهمیدن که ما مدام فراموش می‌کنیم. تو نمیتونی رویدادها رو کنترل کنی، اما تو دیکتاتور مطلق واکنش‌های خودتی. مثل این میمونه که کارگردان یه فیلم باشی که نمیتونی فیلمنامه رو عوض کنی، اما کنترل هر زاویه دوربین دست توئه. اینو فردا صبح امتحان کن. قبل از چک کردن موبایلت از خودت بپرس امروز چیا زیر کنترل من هست؟ نه تا یه هفته دیگه، نه اگه شرایط عالی باشه، امروز، فقط امروز. رواقیون تمرین بلایا میکردن. تصور کن شغلتو از دست بدی، بعدش چی؟ یه راهی پیدا میکنی. تصور کن رابطت تموم شه، تو زنده میمونی. اینا مثل واکسنای عاطفی ان. سرنوشتتو دوست داشته باش، نه به خاطر اینکه شرایط عالی ان، بلکه به خاطر اینکه مقاومت در برابر واقعیت مثل مشت زدن به آبه. ترافیک مشکل نیست، رابطه تو با ترافیکی که مشکل سازه. وقتی نمیتونی بازی رو عوض کنی، روش بازی کردنت رو عوض کن. فصل چهارم، یافتن معنا در میان آشفتگی. ویکتور فرانکل از 4 اردوگاه کار اجباری جان سالم به در برد. بینش اصلیش این بود:
توانایی تو برای انتخاب واکنشت هرگز قابل سلب شدن نیست. وقتی نمیتونی شادی رو پیدا کنی، هنوز میتونی معنا پیدا کنی. وقتی نمیتونی امید پیدا کنی، هنوز میتونی هدف پیدا کنی. از خودت این رو بپرس: الان زندگی از من چی میخواد؟ نه اینکه من از زندگی چی میخوام. اون مثل اینه که از رودخونه بخوای به سمت بالا جریان داشته باشه. از خودت بپرس این وضعیت دقیقاً چه چیزی رو طلب میکنه؟ شاید صبر، شاید شجاعت، شاید فقط حاضر بودن وقتی حاضر بودن سخته. هدف تو امروز ممکنه این باشه که وضع بدتر نکنی. فردا ممکنه کمک کردن به یه نفر باشه. معنای الهام غیبی کیهانی نیست. انتخاب کردن، مهم بودن راههای کوچیکه. 3 مسیر به سمت معنا هست: خلق کردن یه چیز، دوست داشتن یه نفر، یا انتخاب نگرشت نسبت به رنج اجتناب ناپذیر. اگه نتونی 2 اول رو انجام بدی، سومی همیشه در دسترسه. معنا در واقع پیدا نمیشه، ساخته میشه. فصل 5 رشد پس از ضربه روانی. چی میشه وقتی یه ضربه روحی قوی ترت میکنه؟ بعضیا فقط حالت عادی بر نمیگردن، به جلو پرتاب میشن. اینو بهش میگن رشد پس از ضربه. واقعیه، مستند شده است و برای کسایی اتفاق میفته که در برابر مشکلات قدیمشون در لحظه این رو معامله میکنن. هیچ کس داوطلبش نمیشه، اما قدرتش انکارناپذیره. 5 راهی که مردم از بحران رشد میکنن چیا هستن؟ 1. روابط عمیق‌تر. فاجعه نشون میده چه کسی کنارت میمونه. 2. قدرت شخصی. اگه از اون جهان سالم به در بردن، از هر چیزی میتونن. 3. امکانات جدید. وقتی طرح الف منفجر میشه، طرح بتایی رو کشف میکنی. 4. قدردانی از زندگی. نزدیک بودن به از دست دادن زندگی روزمره رو مثل هدیه میکنه. و 5. توسعه روحانی. سختی چیزی که واقعا بهش باورداری رو شفاف میکنه. نکته اینه که رشد خودکار نیست. باید فعالانه پردازش کنی، فعالانه تأمل کنی، فعالانه رشد رو به جای تلخی انتخاب کنی. فصل 6: اصل پیشرفت. تحول عظیم رو فراموش کن. امروز روی زنده موندن تمرکز کن. اصل پیشرفت میگه مغزت نیاز به برد داره. هر بردی برای ادامه دادن. یه برد کوچیک مواد شیمیایی حس خوب رو آزاد میکنه. اون رو جمع کن. ناگهان با بهره‌وری خودت انرژی میگیری. برداتو مسخره گونه کوچیک کن. یه جرعه آب بخور، نه 8 لیوان. یه بار از جات بلند شو، نه ورزش کردن. یک کلمه پیامک بده، نه یه مکالمه. مغزت به اندازه اهمیت نمیده، فقط نیاز داره که ببره. میدونی کار اشتباه ما چیه؟ کار اشتباه ما اینه که منتظر میمونیم بردان معنیدار باشن. بلند شدن از تخت به حساب نمیاد. کی گفته؟ تو بحران همه چیز به حساب میاد. گوش گرفتن یعنی قهرمانی. خوردن غذای واقعی یعنی ابرقهرمانی. پیشرفتتو پیگیری کن. یه دفترچه بردار، تیک بزن. هر چی که جواب میده. مغزت نیاز به مدرک بصری داره که داری پیشرفت میکنی. حتی وقتی پیشرفت نامرئی به نظر میاد. پیشرفت درباره سرعت نیست، درباره هرگز کاملا متوقف نشدنه. فصل 7: کیمیاگری عاطفی. احساسات دشمنت نیستن، اونا داده هستن، داده‌های واقعا بلند و واقعا ناراحت کننده. اضطراب یعنی مغزت داره میگه ممکنه یه چیزی اشتباه پیش بره. خشم یعنی یه چیزی ناعادلانه است. اندوه یعنی یه چیز با ارزش از دست رفته. احساس غلط نیست، اطلاعاته. این آزمایشو دفعه بعد که یه احساس طاقت فرسا داشتی انجام بده. اسمشو دقیق بذار. نه فقط بد. ناامید شدی، مایوس شدی، تحت فشار قرار گرفتی. نامگذاری احساسات به معنای واقعی کلمه سیستم هوشدار مغز رو آروم میکنه. اون مغز میگه ما یه کلمه برای این داریم، چه باحال. پس وضعیت اضطراری نیست. سرکوب کردن احساسات مثل نگه داشتن یه توپ زیر آبه، خسته کننده، موقتی و همیشه یه جای دیگه سر در میاره. به جاش بین خودت و اون احساس فضا ایجاد کن. چطوری؟ تفاوت این 2 جمله رو در نظر بگیر. من دارم این فکر رو میکنم که شرایط افتضاحه. در مقابل این جمله شرایط افتضاح. محتوا یکیه اما رابطه متفاوته. احساسات مثل آب و هوا هستن. تو کنترلشون نمی‌کنی، اما تصمیم میگیری که وقتی بارون میاد برقصی یا کشتی بسازی. اصل 8: ارتباطات درمان است. تنهایی بیشتر از چاقی روی سلامتی تاثیر میذاره و ما همه در میانه یک اپیدمی تنهایی هستیم. نکته اینه که تو به ارتباطات بیشتر نیاز نداری، به ارتباطات عمیق‌تر نیاز داری. یه مکالمه واقعی از 1000 تا لایک اینستاگرام بهتره. مطالعه هاروارد که 85 سال مردم رو دنبال کرد یه یافته مسلط بود. روابط شادی رو پیش بینی میکنه، نه موفقیت، نه دستاورد، فقط روابط. خبر خوب این که یه ارتباط واقعی میتونه کل تجربت رو تغییر بده. امروز دست دراز کن، نه به کل لیست مخاطبات، به یه نفر. اون پیامی که خوشایندت نیست رو بفرست، اون تماس ناخوشایند رو بگیر. ارتباطات لوکس نیست، یه درمانه و هممون در حال حاضر داریم یه دوز پایینی ازش رو دریافت میکنیم. فصل 9: ساختن زندگی ضد شکننده. چیزای شکننده زیر استرس میشکنن، چیزای مقاوم در برابر استرس مقاومت میکنن، اما بعضی چیزا از استرس قوی تر میشن. عضلاتت برای رشد به مقاومت نیاز دارن، سیستم ایمنیت برای قوی شدن به میکروب نیاز داره. سوال اینه که اینو چطوری تو زندگی پیاده کنن؟ حقیقت اینه که آرامش زیاد تو رو شکننده میکنه. وقتی هیچ وقت ناراحتی رو تجربه نمیکنی، یعنی اولین بحران تو رو نابود میکنه. پس ناراحتی داوطلبانه رو خودت تمرین کن. تو آب سرد، روزه، مکالمه‌های سخت،
دوزای کوچیک و کنترل شده از سختی که تو رو در برابر سختی واقعی واکسینه کنه. فصل دهم، بازی بلند مدت. به جای روزها به دهه‌ها فکر کن. وقتی افق زمانی فردای هر مشکلی بحرانه. وقتی افق زمانی 10 ساله، اکثر مشکلات دست اندازه کوچیک جادن. اورژانس امروز داستان خنده‌دار سال بعد میشه. با خود آینده‌ت ارتباط برقرار کن. کسایی که احساس ارتباط با خود آیندهشون رو دارن، تصمیمات بهتری میگیرن. به خودت تو 5 سال آینده نامه بنویس. اونا بابت چه چیزی ازت تشکر میکنن. یه دفعه انتخابای امروزت متفاوت معنی پیدا میکنه. اثر مرکب تو همه جهات کار میکنه. امروز از باشگاه رفتن صرف نظر کنی مسئله نیست، اما اگه یه سال صرف نظر کنی چی؟ مسئله بزرگیه. روزی 10 صفحه بخون برای 1 سال، کل دیدگاه تغییر میکنه. و اینکه بازی بلند مدت با آدمای بلند مدت انجام بده. بازی‌های کوتاه استراب ایجاد میکنن، بازی بلند صبر ایجاد میکنه. روابط رو طوری بساز که قراره تا ابد باقی بمونن. مهارت‌ها رو طوری توسعه بده که انگار قراره دهه‌ها ازشون استفاده کنی. هر خلبانی یه چک لیست اضطراری داره. وقتی اوضاع خراب میشه فلسفه وافی نمیکنه، اجرا میکنه. تو هم یه پروتکل بحران شخصی برای خودت نیاز داری، نه ایده‌های مبهم، بلکه یه برنامه مشخص برای وقتی که مغزت آفلاین میشه، نوشته شده، تمرین شده، آماده. از اصول اولیه شروع کن. مثلا اینجوری باشه: 1. وقتی بحران زد اول نفس بکش. 4 شماره دم، 6 شماره بازدم. خودت رو حس کن. 5 تا چیزی که میبینی، 4 تا چیزی که میشنوی، 3 تا چیزی که لمس میکنی. و 3. بازه زمانی رو کوچیک کن. یه ساعت آینده چه چیزی باید اتفاق بیفته و تیم پشتیبانیت رو از قبل بساز. ساعت 2 نصف شب به کی میتونن زنگ بزنن؟ کی خوب نصیحت کنه؟ کی فقط گوش میده؟ بحران‌های مختلف با آدمای مختلف نیاز دارن. بهشون بگو که عضو تیم تو هستن. مردم نمیتونن کمک کنن اگر ندونن که بهشون نیاز داری. و چیزی که جواب داده رو مستند کن. دفعه قبل چی تو رو بیرون کشید؟ الگوات قابل پیش بینی‌ان، ازشون استفاده کن. شاید ورزش همیشه کمک کنه. شاید دقیقاً یه 45 دقیقه تماشای یه سریال مزخرف. در واقع هیچ پروتکل بحران واحدی وجود نداره، فقط پروتکل تو وجود داره. یادت باشه مهمتر از همه این که تو الان از بحران‌های قبلی جون سالم به در بردی. دنیا ممکنه در حال پاشیدن باشه، اما تو داری از طریق کنترل استرس قوی‌تر میشی.